واسه درست کردن یک کباب تابه‌ای خوشمزه، اول پیاز متوسط رو با رنده ریز رنده می‌کنیم. بعد می‌ریزیم توی توری و با دست فشار میدیم تا آب پیاز گرفته شه. حالا توی کاسه 400 گرم گوشت شخم کرده می‌ریزیم. پیازی که آبشو گرفته بودیم هم اضافه می‌کنیم. بعد نصف قاشق چایخوری زردچوبه، نصف قاشق چایخوری فلفل سیاه، با 1.5 قاشق چایخوری نمک می‌ریزیم. بعد حدود 4-5 دقیقه گوشت رو حسابی ورز میدیم، جوری که بعد ورز دادن گوشت به دست بچسبه. حالا میذاریم توی یخچال تا یه نیم ساعتی بمونه و مزه ها به خورد هم برن. توی این نیم ساعت هم واسه سس گوجه کباب تابه‌ایمون 3 تا گوجه رو با رنده ریز رنده میکنیم و میذاریمش کنار. بعد نیم ساعت یکم روغن میریزیم تو مایتابه و کامل چربش میکنیم. بعد گوشت رو میذاریم تو مایتابه و شروع میکنیم به پهن کردن گوشت، جوری که ضخامتش تو همه جا یه اندازه باشه. حالا با یه قاشق یا هر چی که دوست داریم کباب تابه‌ایمون رو تقسیم میکنیم تا بعداً جدا کردنش واسمون راحت تر باشه. حواسمون هم باید باشه که قاشق رو جوری فشار بدیم تا تیکه‌ها کامل از همدیگه جدا بشن. حالا کباب تابه‌ای رو میذاریم رو حرارت متوسط رو به پایین تا کم کم بپزه و آب بندازه. وقتی یه طرف کباب تابه‌ایمون پخت، قبل اینکه بخوایم برش گردونیم سعی میکنیم بازم از همدیگه جداشون کنیم تا شکل کباب تابه‌ای به هم نریزه و خوشگل‌تر از آب در بیاد. بعدش کبابا رو برمیگردونیم تا اون یکی سمتش هم بپزه. تا اون یکی سمت کبابمون میپزه، 3 تا گوجه‌ای که رنده کرده بودیم و میریزیم توی مایتابه و میذاریم روی حرارت تا آبش کشیده بشه و یکم غلیظ بشه. وقتی گوجه هامون یکم غلیظ شد 25 گرم کره میندازیم توش، با نصف قاشق چایخوری نمک و نصف قاشق چایخوری فلفل سیاه. بعد خوب همشون میزنیم تا همه موادمون با هم قاطی بشن. آخر سرم چند قطره لیمو ترش میریزیم تو سسمون و یکم همش میزنیم و بعد از رو حرارت برش میداریم. وقتی کباب تابه‌ایمون پخت، سسی که درست کرده بودیم هم میریزیم روش و میذاریم یه 10 دقیقه‌ای هم با هم بپزن تا سس به خورد کباب تابه‌ایمون بره. من یه دونه گوجرم خورد کردم و با یکم روغن و نمک سرخ کردم که بذارم کنار کباب تابه‌ای. و تمام، این شما و اینم کباب تابه‌ای خوشمزمون. نوش جونتون.